سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان عزیز. قرار بر این بود که تو این هفته بریم سراغ رفتارهای کارآمد و در واقع روش‌های تغییر به این رفتارها رو با هم مرور بکنیم. میشه خواهش کنم یه توضیح مختصری بدید از اون چه که تا به حال گفتیم؟ بله، البته که شما فرمودید به روشنی. سلامت. ما در طول هفته‌های پیش الگوهای رفتاری ناکارآمد شامل الگوی رفتاری انفعالی پرخاشگرایانه و انفعالی پرخاشگرایانه رو با هم صحبت کردیم و گفتیم که وقتی الگوهای رفتاری ناکارآمد رو بررسی می‌کنیم در واقع از چند جنبه در یک طیف اونها رو می‌بینیم. گفتیم که وقتی الگوی رفتاری ناکارآمده یعنی به حل مسئله ختم نمیشه، ارتباط درستی برقرار نمیشه و یکی از طرفین با احساس ناخوشایندی رابطه رو ترک میکنه و در عین حال راجع به الگوهای رفتاری ناکارآمد اینطور با هم صحبت کردیم که ریشه در شخصیت ما داره. بنابراین الگوهای رفتاری نه به عنوان یک فن بلکه به عنوان آنچه که ما هستیم ابراز میشه و حالا میشه در واقع با تغییرات عمیق‌تری در درون خود به الگوهای رفتاری کارآمدتری رسید. بسیار. در عین حال از یک طیفی صحبت کردیم که عزت نفس و نبود عزت نفس بود و الگوهای رفتاری ناکارآمد به سمت اختلال در عزت نفس پیش میرفتن. بنابراین در طیف ما فردی رو میدیدیم که عزت نفسش دچار اختلاله و عزت نفس در دوران کودکی، در روابط اولیه، در خانواده یا کسانی که ما با اونها بزرگ میشیم شکل میگیره. به همچنین صحبت کردیم که در الگوهای رفتاری ناکارآمد ما طیف دیگری رو میبینیم و اون انسانگرایانه بودن رفتار و یا اینکه اتوریته و سلطه‌گر بودن رفتار. و در الگوهای رفتاری ناکارآمد ما فردی رو میبینیم که به سمت سلطه‌گری و یا سلطه‌پذیری داره پیش میره. بنابراین از فردگرایی و انسانگرایی بدوره یا اینکه در واقع چندان با مفاهیم عمیق انسانگرایانه بزرگ نشده، زور دیده و زور شنیده و زور گفته. بنابراین در بزرگسالی هم اختلال در عزت نفس برای کنترل اضطرابی که نبود عزت نفس در اون داره ایجاد میکنه در واقع رو میاره به هم زورگویی و در واقع کنترل و زور دیدن و آسیب دیدن و انفعالی پرخاشگرایانه غالبا ایجاد کرده. دکتر بابایی‌زاده داره یادم میاد در واقع از صحبت‌هایی که با هم می‌کردیم شما از یک زوج مثال زدین که توش مرد یا زن یکیشون نقش اون فرد پرخاشگر رو بازی میکنه، فردی که زور میگه، خیلی مرد سالارانه یا زن سالارانه برخورد میکنه و زیر بار حرف منطق هم به سادگی نمیره و طرف مقابل هم محکوم به پذیرفتنه وگرنه تنبیه میشه یا مورد عتاب قرار میگیره. در طرف مقابل هم فردی بود که عادت داشت به قربانی بودن و پذیرفتن و حرف زور شنیدن و هر دو هم راضی بودن از زندگی با هم. درسته؟ یه همچین خانواده‌ای رو مثال زدید. بله، خیلی اوقات ممکنه زوجی با بخش‌های ناکارآمد یا رابطه‌ای مرضی با هم تداومی ایجاد کنند پایدار و این در یک زوج، نگاه، خانواده و سیستم به وجود میاد و اگر افراد حاضر در این سیستم دچار نارسیسیسم نقشی هم بشن، یعنی خود شیفته نقششون بشن، فردی شیفته نقش سلطه‌گر باشه و آنچنان غرق در خودش باشه که واقعیت دنیای بیرون رو نبینه و سلطه‌گری خودش رو به دانش یا آگاهی والا مقام برای کنترل دیگران در نظر بگیره و توجیهش بکنه و فردی سلطه‌پذیر و نارسیسیست و خودشیفته که در واقع شیفته رنج کشیدن و حقارت و ناامیدی عمیق در درون خودشه که اون رو تبدیل میکنه به موهبت‌هایی ستودنی در درون خودش. حالا شما فرض کنید افراد حاضر در این سیستم یا این رابطه یا این زن و شوهر با هم در واقع هماهنگ بشن و رقصی مریضگونه رو ایجاد میکنن در رابطه که حتی از بین بردن چون این رابطه یا حتی درمانش سخته، چون اگر یکی بخواد تغییر کنه طرف مقابل فشار میاره که اون به وضعیت قبلی برگرده، چون تغییر یک لایه از این ارتباط مساویه با ایجاد اضطراب در لایه بعدی. اگر قشر سلطه پذیر بخواد تغییر کنه، لایه سلطه‌گر دچار اضطراب میشه، چون هویت او که اضمحلالی حاصل از احساس حقارت
تهدید میشه و اون هویتی کاذب وابسته به خودشیفتگی روی قضیه کشیده و اگر سلطه پذیر خودشیفته او نباشه، در واقع شیفته خودشیفتگی او نباشه و به واسطه خودشیفتگی خودش با اون هماهنگ نشه، اضطراب لایه‌های ناخودآگاه اون به سمت خودآگاه میاد، بنابراین فشار به وجود میاد که برگرده به لایه قبل. چه فرایند پیچیده‌ای داریم برای درمان یا بهبود یا همچین روابطی؟ بعد در خانواده درمانی سیستمیک یا ساختارگرا یا حالا انواع دیگهش وابسته به روانکاوی، وقتی شما میخواین در خانواده عضوی رو تغییر بدید، بقیه اعضا گرچه که به ظاهر مایلن او تغییر کنه ولی در باطن و لایه‌های ناخودآگاه ذهن اونو به سمتی هل میدن که بله به لایه قبلی برگرده، چون عضو دشوار در خانواده و یا در اون سیستم باعث میشه که اعضا در کنار هم باقی بمونن و ساب سیستم ها یا تحت مجموعه ها با هم در واقع هماهنگ بشن و اون نظام پیش بره، میتونه خانواده باشه و غیره. آقای دکتر، شما در واقع مثال‌هایی رو زدین توی هفته‌های گذشته که من خودم در روزهایی از زندگیم اونها رو تجربه کردم درون خودم. اون پیش‌داوری‌هایی که نسبت به آدم‌ها دارم، اون قضاوت‌هایی که می‌کنم و اون احساس‌هایی که تأثیر می‌ذاره روی نحوه برخورد من با اونها. توی صف بانک یا هر جای دیگری نانوایی، توی ترافیک، توی محیط کارم و توی تعاملات اجتماعی. گاهی اوقات خودم هم ناراحتم از این گونه پرخاشگریم، از این حالا پذیرفتن سلطه دیگران یا هر شکلی از این رفتار که در من بروز میکنه و خیلی از بیننده ها همین پیامک‌ها رو زدن، با ما در ارتباط بودن از طریق سامانه پیام کوتاهمون و پرسیدن که ما همین حس رو کردیم. حالا ممکنه که همیشگی نیست، یعنی روزهایی رو به خاطر میاریم که این وجود داشته در ما. چیکار باید کرد؟ یعنی به سمت اصلاح میشه رفت، به سمت بهبود میشه رفت، یا نه این طبیعیه که یک سری روزها آدم همچین احساسی رو داشته باشه؟ در واقع کاری که میخوایم انجام بدیم اینجا در محدوده یک برنامه تلویزیونی کوتاه مدت نشون دادن جهتیه که حرکتی رو انجام بدیم تا در طی اون تغییرات روانی صورت بگیره که برونداد اون رفتارهای کارآمدتر باشه. بله کاری میشه کرد، اما اگر با این نوع نگاه بریم جلو که در واقع من اگر زمانی روزی گاهی جایی فلان رفتار رو نشون دادم و به خودم برچسب بزنم که پس مریضگونه است، نه، این نگاه درستی نیست. بهش میگن نگاه روان مریضگونه نگری. روان مریضگونه فارسیش رو تو ذهنم الان ترجمه کردم، یه همچین چیزی میشه که ما به هر چیزی در واقع دنبال بهونه خودمون رو مریض نشون بدیم. آره، نه این نه، اما خب واقعا میشه که تغییر ایجاد کرد و تغییر اساسی زمانی ایجاد میشه که بچه هایی که الان در سن کودکی هن و داره شخصیتشون شکل میگیره تحت تعالیم صحیحی قرار بگیرن که نسل‌های آینده جامعه صلح آمیز رو ایجاد بکنه، حالا به صورت جهانی یا هر چیزی یا خانواده و غیره. بنابراین در فرد بزرگسال رجوع به دوران کودکی، تغییراتی که در اون ایجاد میشه، نظام فکریش تغییر رو ایجاد میکنه. در بچه‌هایی که داره الان روانشون شکل میگیره، چگونگی ارتباطات پدر و مادر با اونها به ساخت وضعیت روانی میانجامه که میتونه در آینده الگوی رفتاری کارآمد رو به همراه بیاره یا ناکارآمدی و ارعاب و تهدید و وادادگی و انفعال. در واقع به نظر من در هر دو بخش فرد بزرگسال و کودک میشه کارهایی رو انجام داد. در این حال فراموش نکنیم که صحبت کردیم با هم، روان ما از جنبه‌های زیستی، روانی، اجتماعی و فرهنگی در واقع شکل میگیره در کل شخصیت ما. جنبه زیستیش و همون ژنومی که توی اتاق انتظار شنیدم که اندکی راجع بهش صحبت کردید هم واقعا تاثیر داره روی وضعیت روانی ما و نوع نگاه ما، منتها نه به معنای گیر افتادن و همان چه که هست، بلکه خب من ممکنه که در وضعیت روانی و نوع ساختار مغزی باشم که برای انجام یک نوعی از رفتار بیشتر باید زحمت بکشم، برای انجام رفتار دیگه مغز من با اون سازگارتر کمتر زحمت بکشم. بنابراین روی هم رفته بله، جواب من مثبته و اینکه تغییر قابل انجامه و ناامیدی آموخته شده چیزی نیستش که من بخوام این حرفا برای بینندگان عزیزمون ایجاد بکنم. آقای دکتر، فکر میکنید برای اینکه
به سمت این شناخت این تغییر بریم یا شناخت خودمون بریم، این قسمت از رفتارهای ناکارآمد رو تقریبا توی 4-5 جلسه گذشته که بررسی کردیم یه شناخت کلی فکر میکنم که شما به ما دادید که چطور میشه شناختشون. حالا نقطه مقابل اینه که رفتارهای کارآمد رو بشناسیم و اینکه حالا با برخی مثال‌هایی که شما شاید برای ما بزنین اینکه آشنا بشیم اون قسمت از رفتارهای کارآمد معنیش چیه و نقطه مقابل این ناکارآمدی چیه. خب بسیار عالی، مثل همیشه جهت خوبی میدید به من. سلامت. در واقع وقتی از رفتارهای کارآمد صحبت میکنیم یعنی اینکه رفتارهایی که ریشه در عزت نفس داره، میبینید متفاوته با اونها. رفتارهایی که اونجا نبود عزت نفس بله بود. رفتارهایی که نگاه انسانگرایانه، تربیتی برنده اونجا نبوده این بله دقیقا نبودش و فردگرایی توش مطرحه. هر فردی متفاوته، منحصر به فرده و نمیشه نسخه واحدی برای سبک زندگی، خوشبختی و بدبختی و چگونگی بودن و نبودن برای همگان ریخت. این غیر علمی است و ناکارآمد. بنابراین هر فردی متفاوته و فردی که الگوی رفتاری کارآمد داره این تفاوت‌ها رو عمیقاً درک کرده و در حد شعار نیست. در این حال از بلوغ و عدم بلوغ حرف زدیم. فردی که رفتار کارآمدی داره گویا از یک خردورزی درونی و بلوغی توامه که در واقع تکانشی نیست، با یه کشمیش گرمی و با یه قوره سردیش نمیکنه. یعنی در واقع اینجوری نیستش که هیجاناتشون رو کنترل کنه، بلکه بلوغی داره که اون بلوغ باعث میشه رفتارهای اون قابل پیش بینی بشه. همچنین ما از یک دیدگاهی صحبت کردیم به نام دیدگاه گورخری. بله یادم میاد. من امروز راه پوشیدم که بگم دیدگاه گورخری رو میخوام ابراز کنم و شما فرمودید که توی دوربین انگار زیاد خوب نمیشه. معذرت میخوام از بینندگان اگر چششون میزنه و لباس من راه و دیدگاه گورخری همون دیدگاهی بود که میگفت هیچ مطلقی وجود نداره و من به عنوان یک انسان هم از نظر ژنتیکی و ساختار مغزی و هم از نظر توانایی ها و ویژگی های روانی در طیفی قرار دارم که حالا بعضی از ویژگی های مطلوب یا نامطلوب در من رشد یافته تره. های دکتر، من خیلی معتقدم به نشانه ها و اینکه گاهی اوقات یک نشانه هایی که پیش میاد فکر میکنم که شاید اون روز خوبی میتونه باشه، کنار هم قرار گرفتن اتفاقی بعضی چیزهای خوب. شما اشاره کردیم به طیف بودن این اتفاق و جالبه که ما توی بخش دوم از گفتگو میخوایم راجع به منطق فازی صحبت بکنیم. منطقی که میگه آقا مطلق گرایی افلاطونی دیگه نیست، فقط سفید فقط سیاه نداریم، این وسط خاکستری کم رنگ پررنگ و خیلی رنگ های دیگه هم هست، همونطور که شما میگین. 0 و 1 نگاه نکردن به ماجرا. دقیقاً. و این چیزیست که در نگاه انسانگرایانه همراه با الگوی رفتار کارآمد، یعنی الگوی رفتار قاطع تو هم نمیتونیم الگوی رفتار قاطع داشته باشیم زمانی که مطلق گرایی میکنیم و این مطلق گرایی میتونه در واقع به سمت نفرت و خشم و تنفر و کاملا نابود کردن یک طرف یا از سوی دیگه کاملا او رو به سمتی بردن که غیر واقعیه و در واقع بیش از حد بزرگ کردن باشه. این طیف که شما میگید توی آدم‌هایی وجود داره که در واقع این سطح از سلامت روانی رو دارن و میتونن آدم‌ها رو با وجود بدی‌ها و خوبی‌هایی که ازشون میبینن به طور منطقی بپذیرن. یعنی اون آدم این اجازه رو درسته که این اجازه رو داره که اشتباه بکنه، هرچند که تکرار زیاد اون اشتباه هم کار درستی نیست. بله. در واقع میدونید ریشه در زمان بسیار نوزادی ما داره این موضوع. تا این حد عمیقه. خیلی خیلی بیش از اون چیزی که بشه فکرشو کرد. در واقع از منظر روانکاوی روابط شیئی که بسیار عمیق. چیه این روانکاوی روابط شیئی؟ بله، نوعی از روانکاوی در واقع مدرن تره که نگاه میکنه به فرد و اشیای عمیق او در زمان بچگی و منظور از چه اینجا عضو، رفتار یا موقعیتیه که در واقع او نوزاد در زمان کودکی با اون در ارتباط و به بقایش ختم میشه. در واقع از این منظر ما تا 1 ماهگی از نوعی از نگاه در درون خودمونیم. هنوز فرقی بین خودمون و محیط و تخت و پتوی رومون و مادر نمیدونیم و این در مغز ما ثبت میشه. خود جهانی بودن، بی خود بودن و با همه دنیا یکی بودن
ثبتی است که بعدها در بعضی از کارها ما به دنبالش هستیم که بخوایم این احساس رو دوباره تجربه بکنیم. بهش نمیپردازم چون خیلی عمیقه و میدونم که زمان ولی جالبه توی فرصت دیگه حتما. آره، این بهش میگن نورمال اتیسم، یعنی اوتیسم نرمال، در خود فرو رفتگی نرمال. ولی از 1 تا 6 ماهگی نوزاد و مادر با هم موجود در واقع یک سره‌ای رو تشکیل میدن که اسمشو میذاریم همزیستی بهنجار و این از زیست شناسی وارد روانکاوی شده. همزیستی مثل گل سنگ که تلفیقی است از قارچ و جلبرگ. اون فتوسنتز میکنه و قارچ از زمین مواد کانی و آب رو میگیره و جدا کردن از اینها به انهدام هر دوشون ختم میشه. یه جور همزیستی مسالمت آمیز. من یادمه که توی کتاب‌های علوم خودمون میخوندیم توی دوران دبیرستان. البته بعد تفکیک خواهد شد بینش. بله. و نوزاد با مادر موجود واحدی رو تشکیل میده و اینجا رفتارهای مادر که چگونه به نوزاد پاسخ بده در شکلگیری عزت نفس اون کاملا تاثیر داره. اضطراب مادر، حضور در محیطی اضطرابزا، شرایط نامطلوب محیطی و اجتماعی، همه اینها باعث میشه که نوزاد در ارتباط با بخش به اصطلاح قوی خودش که مادر باشه دچار نقصان شه و عزت نفس به خود تهی بیانجامه، یعنی نبود عزت نفس. اگر مادر بتونه نیازهای نوزاد رو درست برآورده بکنه، او اولین تجربه از من میتوانم رو دریافت میکنه، گرسنشه، گریه میکنه و سیر میشه. مادر بخشی از اوست، پس او توانسته خودش رو سیر کنه. جاش ناراحته، صدایی در میاره و مادر میاد جای اون رو راحت میکنه. پس من میتوانم تغییر ایجاد کنم در آنچه که هستم و عزت نفس و توانایی و در واقع قدرت، ریشه های عمیق عزت نفس تا 6 ماهگی. ولی بعد از اون مادر از نوزاد جدا میشه و اینها وابسته به رشد عصب شناسانه مغزه، چون مغز ما همچنان داره رشد میکنه و متوجه میشه که منم و او اوست و اینجا مادر برای نوزاد موجودی است مطلقاً خوب، چون یک نوزاد قرار نیست تربیت بشه و قرار نیست که بهش بگین که چه کار بکنه و نکنه، بکن نکن نداره. نوزاد فقط باید ازش مراقبت بشه تا نمیره، نیازهاش برآورده. بله. و حالا این موجود مطلقاً خوب که داره نوزاد رو تغذیه میکنه، ازش در واقع نیازهاشو برآورده میکنه، یه جایی تو ذهن نوزاد ثبت میشه خاطرش. از حدود 1 سالگی که قرار نوزاد تربیت شه و کم کم وارد مهد کودکی میشه و این تربیت با شروع آداب توالده، زمانی که مادر دستشویی رفتن و اینکه در واقع یاد بگیره که دیگه روی لگن بشینه و در واقع متمدن شه، شروع تمدن در واقع، میبینیم که مادر با نوزاد اولین زمانی که اونو توبیخ میکنه و بهش نمیگه و نیاز اونو پاسخ نمیده، یک مکانیسم دفاعی به سراغ اون کودک میاد که حالا وارد مرحله کودکی شده و بهش میگن 2 شقه کردن و یک مادر بد میسازه که با مادر خوبه فرق داره. دیدید بچه‌ها جلوی مامانشون گریه میکنن و میگن مامان و مامان میگه چیه، سرش داد میزنه و اون باز گریه میکنه مامان، تا اینکه مامان رفتارش عوض میکنه، میگه جانم، مامان خوب میاد اینجا و میره بغلش، اما از اون مامان بده اجتناب میکنه. ریشه های مطلق گرایی در همون حدود بین 6 ماهگی تا 1 سالگی است که در واقع همه ما 2 مادر مطلقاً خوب و بد داشتیم. چه زیرکانه برگشتیم به موضوع. من اتفاقاً داشتم به این فکر می‌کردم که چطور می‌خوایم برگردیم به موضوعی که ازش در واقع جدا شده بودیم. اینجا اون بحث مطلق گرایی خوب و بده. تو اون سن و تو اون لحظه ما مادر خوب و مادر بد داریم و مادری نداریم که یه طیفی از لحظه‌های خوب و لحظه‌های ناخوشایند. دقیقاً. پس بنابراین فرد نابالغ و کودک مآب حتی اگه 90 سالش باشه به دنبال مطلق گراییه، چون همچنان 2 شقه گری یا اسپلیت رو با خودش داره طی میکنه. ولی اگر مادر خودش شخصا از نظر روانی فردی باشه که اجازه نقد بده، با نوزادش صمیمی باشه، خودش از این مطلق گرایی آری باشه، کم کم در دوران کودکی نوزاد وارد مرحله کودکی شده، کودکی رو داره با مادر طی میکنه. در ابتدای مادر خوب و مادر بد وجود داره، هر یک مطلقاً. اگر مادر خوب تغذیه‌گر، حمایتگر و در واقع
امنیت دهنده است، مادر بد ضربه دهنده، ضربه زننده و یه مقداری آسیب رسان و اجتنابیه و حالا اون بین این دوتا میخواد حرکت بکنه و بنابراین شروع میکنه به پیام ها رو دریافتن برای رسیدن به مادر خوب و شروع میکنه به یاد گرفتن. ولی این اسپلیت یا دو تیکه کردن هویت افراد یا نگاه کردن به دنیا در یک فرد سالم و نگاه دقیق بعد از اون بره. دکتر چی میشه که ما توی همون فاز فکری میمونیم؟ یعنی علالقاعده با توضیحی که شما میدین در سیر تدریجی پیشرفت ذهنی ما باید از این مرحله مطلق گرایی تو دوران کودکی عبور کنیم و به مرحله دیگری برسیم که یک طیف رو میبینیم از خوبی تا بدی و یک انسان ممکنه توی این طیف حرکت بکنه، گاهی اوقات به سمت بدی یا ناراحتی نزدیکش، گاهی اوقات به سمت خوبی. چی میشه که ما این مرحله رو توی ذهنمون یا شکل نمیگیره یا توی سن بزرگسالی اصلا توجهی به یه همچین مرحله دیگه نمیکنیم؟ بسیار عالی. همونجور که خدمتتون عرض کردم، انسان موجودی است زیستی، روانی، اجتماعی و فرهنگی. اگر مادر در بعد روانی، اجتماعی و فرهنگیش نگاهی مطلق نگه داشته باشه، اگر کودکش از اون نقدی صورت بده، انتقاد بکنه یا اون رو مورد سوال قرار بده، به شدت برآشفته میشه. حتی اگر بخواد ژست روشنفکری نشون بده، زبان بدن اوست که در واقع اون بچه باش ارتباط برقرار میکنه و اونو میترسونه. کم کم به این نتیجه میرسه که من حق ندارم از مادرم انتقاد کنم اگر میخوام بقا حاصل کنم. بنابراین نگاه مادر، وضعیت روانیش، اینکه چقدر او دوچار این مکانیسم دفاعی دوشقه کردنه، خودش مطلق گراست و نگاهی انسانگرایانه ندارد، کاملا تاثیر میزنه روی بچهش که عزت نفس نداشته باشه و بنابراین اون بچه این نگاه آلوده ناسالم رو با خودش طی میکنه. در بزرگسالی اگر بخواد عاشق شه، میبایسته که به دنبال کسی بره که تو ذهنش مطلقه. زمانی که از اون رابطه میگذره و متوجه میشه که این مطلق واقعی نیست، فردی رو که تا به حال میپرستید به ذلیل ذلت میندازه و کنار میذاره. اگر بخواد احساس امنیت کنه، باید سراغ کسی بره که قهرمانه. بنابراین این فرد قهرمانساز، اسطوره پرور و در این حال با نبود عزت نفسی پایمال کننده در درونش زندگی رو طی میکنه، پیش میبره حتی تا به پایان. و بنابراین هفته پیشم گفتم اینکه من چه نقش اجتماعی دارم، چقدر تحصیلات دارم، یا اینکه چه درآمدی دارم یا چه موقعیتی رو برای خودم میسازم، چندان ربطی نداره به اینکه چقدر از نظر روانی سالم هستم. نگاه مطلق گرایانه مانع ایجاد رابطه کارآمده، چون در رابطه کارآمد ما با دیدگاه گورخری و همانچه که شما در بخش بعدی برنامه بهش خواهید پرداخت، با خوشبختی که من احساس میکنم از این اتفاق روبرو هستیم و بنابراین این نگاه مطلق نگر نمیذاره که من با کسی ارتباط برنده ایجاد کنم اگر اون کاری میکنه یا رفتاری داره یا نوع نگاهی داره که از نظر من درست نیست. بنابراین آن که شبیه من است خودیست و من رو دوست میدارم و آن که نیست غیر خودیست و میبایستی که کنار گذاشته بشه و همه در مقابل منن اونها. بله. و اون وقت آنها که در مقابل منند در واقع نقشی رو ایجاد میکنن که در من مناقشات جنگی رو ایجاد میکنه. مدام باید بجنگن. جالبه، چون چیزی نیستن که من میخوام. خب آقای دکتر باباییزاد، ما به اون نگاه گورخری برگردیم و اینکه آیا این نگاه گورخری داشتن علاوه بر اینکه ریشه داره در واقع اون شرایط بزرگ شدن ما و نحوه تربیت شدن ما، آیا مهارت‌هایی رو هم داره که ما این رو در خودمون تقویت بکنیم؟ بله. در واقع میتونم بگم مهارت‌ها برمیگرده به موضوع یادگیری. بخشش رو تو این 4-5 دقیقه پایانی بگیم، اگر موافقین بخشش رو هم ادامه بدیم توی هفته بعد. در واقع نگاه من به انسان نیاز به تغییر داره. دنیا تغییر میکنه. بنابراین انسان مدرنم تغییر میکنه. انسان بدوی به واسطه ضعف نیاز به مطلق گرایی داشته، چون کودک و نابالغ بوده. در مقابل سیل و زلزله و حوادث طبیعی ناکام و وامانده، برای همین با مطلق گرایی شرایطی رو می ساخته که بخواد از خودش حفاظت کنه. در مقابل بیماری ها ناکارآمد،
بنابراین اینها رو تبدیل میکرده در ذهنش بدون اینکه بدانه در مفهوم مادر خوب و مادر بد و در واقع فرافکنی میکرده به بیرون از ذهن خودش. بلد نبوده اون موقع از تهدیدها فرصت بسازه، به خاطر همین همیشه از هر شکلی از تهدید پرهیز میکرده. بله. و در این حال نگاهش اونقدر بالغانه نبوده که بتوانه درک بکنه که کنترل و شناخت و مهار به چه معناست. بنابراین همه اینها رو به تجارب اولیش در زندگی در مقابل فضای مطلقاً خوب و فضای مطلقاً بد بست میداد. بنابراین گام اولیه شروع نوع نگاه من و کار روی تفکرات منه. اینکه اگر کسی با من رفتاری میکنه که من امروز خوشم نمیاد، یه خورده به سابقه ذهنی خودم رجوع کنم و در اون رفتارهایی رو جستجو کنم و یا بشناسم که میتونست خوب باشه. بدون تعصب نگاه کنم. تعصب مانع دیدگاهیه. ببینم که آیا افرادی که همانند من فکر نمی کنند یا زندگی نمی کنند میتونند آدم‌های خوبی باشند و اجازه ارتباط بدم با اونها، خودم اونها رو ببینم، ارتباط برقرار کنم و بشناسم که بله میتونه اینطور باشه. بنابراین در این مرحله نوع نگاه من نیاز به تغییر داره و برای تغییر نوع نگاه یعنی فکر من نیاز هستش که ارتباط برقرار کنم، ویژگی ها و جنبه های مطلوب هر قضیه‌ای را در نظر بگیرم، برای کنار گذاشتن مطلق گرایی صرفاً رو اون جنبه هایی که دوست دارم ببینم تاکید نکنم و واقعیت رو به اون شکلی در نیارم که دلم میخواد بیارم تا به نتیجه زمان بچگی خودم برسم. این به اون معناست که در واقع واقعیت دریافت ما از واقعیته و من دوست دارم اگر کسی رو میخوام مطلقاً بد ببینم، رفتارهای بد اون رو در ذهنم بزرگ، ویژگی‌های خوبش رو نادیده بگیرم و در واقع با اون وارد بازی‌هایی بشم که امیدوارم ما بتونیم در جلسات بعدی اون راجع به بازی‌ها صحبت کنیم و به نتیجه خودم رو برسونم که بران امنه، یعنی اجتناب از مادر بد و مطلقاً بد و سرسپردگی یا حرکت به سمت مادر خوب یا مطلقیات خوب و بنابراین این من رو ناکارآمد میکنه. دکتر بابایی‌زاد، برای در واقع این قسمت پایانی گفتگومون من داشتم به یک مثال فکر میکردم که توی شاید سطح اجتماعی وجود داره. اینکه من، شما یا هر کدوم از حاضران توی استودیو 12 یا بیننده های برنامه طولو ممکنه با این موقعیت برخورد کرده باشیم و اینکه خودمون قاضی واقعیتیم که چه اتفاقی توی ذهنمون افتاده. زمانی که یک نفری که به هر دلیلی دوران محکومیتی رو در زندان سپری کرده و من باهاش در یک محیط اجتماعی کاری برخورد میکنم و اطلاع پیدا میکنم که این اتفاق براش افتاده، آیا این هم جزو اون محدوده حساب میشه؟ اینکه چون او زندان بوده به عنوان مثال من اون رو آدم بدی میدونم و دیگه نه باش کار میکنم، نه معامله میکنم، نه اجازه میدم در کنار من باشه و در نزدیک من کار کنه، در حالی که شاید به یک دلیل خیلی ساده یا به دلیل یک اشتباه حتی غیر عمد مجبور شده دورانی رو سپری بکنه. با نگاه به عوامل زیستی، روانی، اجتماعی و فرهنگی پاسخ میدم و در واقع باز در یک طیف باید به این سوال عمیق و سازنده شما نگاه کنم. بله، ببینید وقتی که اون کنار گذاشته میشه دوباره از طرف افراد جامعه گویا با اون مادر بد یا اون مطلق بد روبرو میشه و روبرو شدن با اون مطلق بد در درون اون اضطراب ایجاد میکنه. بنابراین میخواد علیه اون به پا بخیزه و بزه بیشتری رخ میده. واقعیت این نیستش که اگر کسی زمانی کاری کرد که من خوشم نمیاد پس باید مطلقاً کنار گذاشته بشه. ممکنه که او به واسطه تغییر که انسان میتونه تغییر کنه تبدیل شه به فردی که رفتارهای مناسب تری داشته باشه و در این بین نباید شعر و شاعری کرد که اون تبدیل شه به یک موجود ناجی مطلقاً خوب. نه، در هر شرایطی که باشیم گورخری هستیم و اجتناب از یک چنین موقعیتی، یعنی یک فردی که زندانی بوده، ایجاد افراد بیشتری است که به سمت اون مطلقاً بد پیش برن و حالا با درون اندازی اون مطلق بد بخوام به دیگران آسیب بزنن. بسیار عالی. آقای دکتر علی بابایی‌زاد، خیلی ممنونم از شما. من از شما سپاسگزارم. لطف کردیم ما رو همراهی